در نامتون که صدای من صدای خس و خاشاک است و همیشه برای خس و خاشاک خواهد بود. ببین، موجودیت رادیو تلویزیون اینه که زبان مردمش باشه و برای مردمش باشه و برای همه مردمش باشه، نه مثل صدا و سیما که فقط در یک جبهه در یک اصطلاح دیدگاه داره کار میکنه و برای عده خاصی داره کار میکنه و برنامه‌هایی که من دارم میبینم این برنامه مورد تایید همه نیست و از جمله من اصلا تحمل دیدن برنامه‌های رادیو تلویزیونی جمهوری اسلامی ندارم حقیقتش و دوست ندارم که از این رسانه صدا پخش بشه، برای اینکه خیلی جنایی عمل میکنه و از دیدگاه یک جناح فقط برنامه‌اشو ارائه میکنه، در حالی که این بودجهش رو از مملکت داره میگیره و باید برای همه مردم باشه، نه فقط از یک جناح صحبت بکنه و به دیگران توجه نداشته باشه. این بود که من هم گفتم که صدای من اجازه نداریم پخش کنیم و صدا من این صدا و سیما تحریم میکنم، تنها اون چی رو که اجازه میدم همون ربناست که میتونین پخش بکنین و الان دارم پخش میکنم. در طول این 30 سال یک قدم اینا برای موسیقی بر نداشتن، فقط استفاده ابزاری از موسیقی کردن، یک سالن نساختن. در همه جا دنیا کلیساشون هم میسازن، سالن کنسرتشون هم میسازن، سالن سینماشون هم میسازن، سالن تئاترشون میسازن، ولی در اونجا خبری نیست. یک سالن ما نداریم که واقعا اعتبار داشته باشه، آدم بتونه بره اونجا کنسرت برای مردم بده. اون سالن وزارت کشور هم که سالن اجتماعات، سالن کنسرت نیست، صداش به درد نمیخوره. اونجا هر کار میکنی یه صدای خوب نمیتونی اینجا ایجاد بکنی. و اینی که رادیو و تلویزیون هم به این شکله که فقط استفاده سیاسی و ابزاری داره میکنه از این رسانه فراگی که در هر خونه، در هر اتومبیل، در هر کارگاه و در همه جا هست و من دوست ندارم که از چنین رسانه‌ای صدام پخش بشه. از خواستم ازشون که پخش نکنیم ولی گوش نمیکردن به حرفای من. اینی که مجبور شدم شکایت کنم و از راه قانون وارد بشم که حق ندارن که صدای من پخش بکنن و هیچ وقت هم اجازه نمیدم به این صدا و سیما که تا موقعی که برنامه‌اش درست نکنه، رفتارش با مردم درست نکنه، من اجازه نمیدم صدام پخش کنه. بله، به شکایت اشاره کردید. وکیل شما آقای محمد حسین آقاسی هستند در تهران. اکنون ارتباط مستقیم تلفنی با ایشون داریم. اجازه بدید یک چند دقیقه با آقای آقاسی صحبت کنیم، ببینیم آخرین اطلاعات در مورد پرونده شکایت شما از صدا و سیما و آقای زرقامی و بقیه یارانشون چی هستش. سلام به شما میکنم آقای آقاسی در تهران. بسیار من هم سلام عرض میکنم خدمت شما جناب آقای فرهودی، همینطور سلام گرم خودم رو تقدیم میکنم خدمت استاد شجریان موکل عزیزم و خوشحالم که تصویرشون رو میتونم ببینم و همینطور خدمت همه هممیهنان عزیز. خب آقای آقاسی بفرمایید تازه ترین اطلاعات در مورد این شکایت چی هستش. لطفا مفید و مختصر بفرمایید چون سوالات زیادی از استاد باید من مطرح کنم. حتما. به عرضتون برسونم که من به عنوان وکیل شاکی مجاز هستم که از تحولات پرونده‌ام اطلاع داشته باشم. از زمانی که طرح دعوا کردم بازپرس محترم پرونده بنا به جهاتی که خودشون فرمودن مصلحت نیست اجازه نمیدادن که نهایتاً از اون چه که صورت گرفته در پرونده اطلاع پیدا بکنم. نهایتاً به طریق من موفق شدم که پاسخ صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران و همینطور پاسخ آقای شریعت مداری مسئول روزنامه کیهان رو ازش اطلاع پیدا بکنم. صدا و سیما طی چند صفحه پاسخ به شکایت داده و ضمن اقرار به ارتکاب اون عملی که ما نسبت داده بودیم، یعنی استفاده بدون اجازه استاد شجریان از آثار ایشون، توجیهی که در واقع مطرح نموده این هست که چون آقای شجریان در طول 30 سال گذشته هیچ گونه آگاهانه پاسخی یا در واقع اعتراضی به پخش صداشون از صدا و سیما نداشتن، به طور ضمنی و یا ترازیان پذیرفته ایشون که صداشون از صدا و سیما پخش بشه، در حالی که قانون تصریح داره که باید حتما با اجازه پدیدآورنده اثر و صاحب حق انحصاری اون از اثر هنری یک هنرمند استفاده بشه و نه اینکه اگر پخش شد و سکوت کرد این
مجوز ارتکاب جرم به صورت مستمر هست و بنابراین با پذیرش و اقرار به ارتکاب عملی که ما به عنوان جرم در قانون پیش بینی شده و نسبت داریم به صدا سیما، اون چه که بیان کرده به عنوان دفاع توجیه ناموجهی هست که اگر واقعا مراجع قضایی و اون جایی که ما بهش مراجعه کردیم و بعداً پرونده اجرا میشه صحیحاً و بدون هیچ گونه فشاری رسیدگی بکنه، قطعاً محکومیت برای صدا و سیما خواهد بود. و اما پرونده‌ای که ما علیه روزنامه کیهان عنوان کردیم، خود جناب آقای شریعت مداری آمدن و توضیحی که دادن، باز هم در اینجا پذیرفتن که چنین مطالبی عنوان شده و توجیهشون این هست که چون آقای شجریان در کنسرت هایی که در شهرهای مختلف اروپا و آمریکا داشتن مطالبی رو عنوان کردن که بر علیه نظام بوده و با ذکر این مطلب که اخیراً هم از آشوبگران، منظورشون معترضین به نتایج انتخابات هست، حمایت کردن، بنابراین این میتونه دلیلی باشه برای عنوان نادرستی که به استاد شجریان داده شده، یعنی وطن فروشی. یعنی باز هم در صورت جلسه‌ای که ایشون پر کردن این نسبت ناروا و زننده رو به استاد شجریان دادن. بله. بنابراین ما منتظر هستیم تا دادسرا در واقع بازپرس پرونده قرار لازم قانونی رو در این پرونده صادر بکنه و ثابت بکنه که هیچ گونه فشاری از بیرون قوه قضاییه نمیتونه دستگاه قضایی رو از اون رویه قانونیش دور بکنه، به خصوص که الان دادستان جدید آمده و ادعا میکنه که انشاءالله به صورت قانونی عمل خواهد کرد. بله، بسیار ممنون، سپاسگزاریم از شما آقای آقاسی برای اینکه آخرین اطلاعات در مورد شکایت آقای شجریان از صدا و سیما و روزنامه کیهان در اختیار بینندگان ما قرار دادید. خواهش می‌کنم. خب استاد شجریان، اجازه بدید یک ایمیل براتون بخونم. دوستی به نام آفرین که خودش رو یک هنرمند معرفی کرده، در ایمیل خودش خطاب به شما چنین نوشته، میگوید از شما آموختم هنر یعنی داشتن خانه‌ای در دل مردم، هنر یعنی دست نبردن به میان سفره ظالم و ملیجک حرم او نشدن، هنر یعنی اراده و شجاعت برای شکستن بغض در گلو مانده ایران و از شما آموختم هنرمند گوهر وجودش را به هر بهایی نمی فروشد، ایران به شما می بالد. این دوستمون در تهران. آفرین. سپاسگزارم از لطفشون. بله، سپاسگزارم از لطفشون، ممنونم. خب اجازه بدید یک درخواست دیگه رو باتون مطرح بکنم. دوستی به نام ایران پرست در ایمیل خودش میگوید که ملت ایران در داخل و خارج امشب بیشتر دوست دارن استاد در مورد وقایع سیاسی اخیر صحبت کنن تا مسائل دیگر. مردم میخواهند از زبان استاد بشنوند که در مورد دولت کودتا و آینده میهن چه نظرهایی دارند و از من خواستن آقای فرودی شما را به خدا حاشیه نروید و این فرصت را از دست ندهید. پاسخ خودتون چیه به این بیننده و کسان دیگری که هم فکر ایشون هستند؟ خب به هر حال اتفاقاتی افتاده که واقعا نمیبایست اتفاقات میافتاد و این انتخابات نمیبایست نتیجهش این به این شکل در میومد و این رفتار با مردم میشد و نمیبایستی جواب مردم رو این گونه میدادن. قبلا هم که عرض کردم و دل هر دردمندی رو به درد میاره که جواب مردمی که میان به خیابونها برای اینکه بپرسن که این رأی من چی شد، این گونه جواب بدن به مردم. حالا دیگه من دیگه بیشتر باز نمی‌کنم، همه رو همه کسی میدونن و هر دلی رو به درد میاره و من نمیتونم واژه‌ای پیدا بکنم برای این حرکتی که در مقابل خواسته مردم شد. نمیتونم توجیه بکنم که چه حرکت اشتباهی بود که اینا کردن و من گمون نکنم اینا بتونن بعد از این مملکت رو اداره کنن، فقط میتونن کنترل کنن، کار دیگه نمیتونن بکنن. بله. خب استاد شجریان، قبل از اینکه به چند تلفن هم بپردازیم، یک قسمت از گفتگوتون رو میخوام نقل کنم با اعضای هیئت مدیره خانه موسیقی و شورای عالی موسیقی. ملاقاتی که با اونها داشتین مدت‌ها پیش، از دغدغه‌های خودتون گفته بودید برای پرورش خواننده هایی که بتونن سنت آوازخوانی رو به بهترین شکل زنده نگه دارن. بخشی از صحبتاتون رو نقل میکنم که گفته بودید در سالهای اخیر با آسیب